سلام. اگه امروز این پادکست رو پلی کردی، احتمالاً تو هم مثل خیلی از ماها یه لحظه هایی از خودت پرسیدی چرا همه دارن جلو میرن؟ فقط من هنوز اینجام؟ میدونی توی این دنیای پرسرعت خیلی راحته که خودمون رو با بقیه مقایسه کنیم. یه نفر ازدواج کرده، یکی مهاجرت کرده، یکی قبولی پزشکی شده، یکی تو اینستاگرام موفقه و تویی که حس میکنی ایستادی یا حتی داری عقب میری. ولی بذار یه چیزی رو یادت بندازم. زندگی مسابقه نیست. هیچ ساعتی وجود نداره که بگه تو دیر رسیدی. هر کسی ساعت خودش رو داره. یکی 20 سالگی راهش رو پیدا میکنه، یکی 30 سالگی، یکی یه شبه بالا میره، یکی آهسته ولی پیوسته. اونی که امروز جلوتره شاید دیروز 1000 بار زمین خورده. اونی که الان میخنده شاید شبشو با گریه خوابیده. تو با همه تلاشات، با همه دردهات هنوز ایستادی و این یعنی قوی.